دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. امروز میخوایم یک خاطره از یک شبی که محمد رضا شاه پهلوی غمگین بود رو براتون تعریف کنیم. بشنویم این خاطره رو از قول پرویز خطیبی، هنرمند قدیمی رادیو ایران. اسم این ویدیو شبی که محمد رضا شاه غمگین بود. محمد رضا شاه و نوای ساز عبدالعلی وزیری. شب دلگیر شاه. از کنسرت انجمن ملی موسیقی شروع شد. از اون شب که همه سرشناسای شهر تو اون سالن جمع شده بودند تا آوای گرم صداشو بشنوند. سالن از جمعیت موج میزد و زن و مرد انتظار میکشیدند. پرده که کنار رفت، خالقی و یارانش ظاهر شدند. گروهی که بی اغراق میتونم بگم دیگه با اون خصوصیات تا سالیان سال شکل نخواهند گرفت. بعد از یک مقدمه چند دقیقه‌ای خواننده به روی صحنه اومد. با اون قد بلند و چهره سوخته و تیره رنگ و در نهایت شیک پوشی که بعدها دونستم عادت همیشگی اوست. آوازش در نوای دشتی در فضای سالن پیچید. یک شب آخر دامن آه سحر خواهم گرفت، داد خود را از آن مه بیدادگر خواهم گرفت. اسمش عبدالعلی وزیری بود و چه شبی بود اون شب که من و همراهام با همه جوانی و سبکسری هایی که داشتیم سخت تحت تاثیر قرار گرفتیم. تلفیق شعر و موسیقی چنان بود که انگار شهد و شرابو توی قالب ریختن و مستی اون ساعتهای متمادی هر صاحب دلی رو بیخود میکرد. بعد از تمام شدن کنسرت شب ما هنوز پایان نگرفته بود و تا سپیده صبح که با دوستانم بودم اون شعر رو زیر لب تکرار میکردم. تقدیر چنین بود که من و او از طریق یک دوست مشترک همدیگر رو بشناسیم. تو خیابون لاله‌زار، مهمترین و معروفترین خیابون اون زمان، جلوی کافه قنادی فرد، ساعتها با هم گپ زدیم. از دلکش میگفت و اینکه اونو چگونه کشف کرده و تعلیمش داده. و حالا دلکش با دیگری، با مقصود خالدی به رادیو رفته. برخوردهای من و عبدالعلی وزیری تو خیابون لاله‌زار چندین بار تکرار شد تا در نهایت توی مهمونی بزرگ که کوکب پرنیان، یکی از اولین گوینده‌های زن رادیو ترتیب داده بود، شبی رو با او و دوستای هنرمندش به صبح رسوندم. شبی که از خواب خبری نبود و میزبان و میهمان به طور کلی یا نوازنده و یا خواننده بودند. از عبدالعلی وزیری خواستم که اون شعر رو بخونه. همون شعری که تو انجمن موسیقی ملی خونده بود. و در حالی که خودش تار مینواخت شروع به خوندن کرد. بعد نوبت قوامی شد که اون زمان به نام فاخته‌ای میخوند و بعد بنان و دلکش و خیلی های دیگه که درست به یاد نمیارم. راستش تا پیش از آشنایی با وزیری و بنان توجه زیادی به رادیو نداشتم. حتی یکی دو سال اول تو خونه ما رادیو وجود نداشت. اما این آشنایی سبب شد تا یک رادیوی بزرگ آلمانی بخرم که حدود 600 تومان ارزش داشت. تصادفاً همون روزها محمود رجا از من خواسته بود که با رادیو همکاری کنم. که این همکاری ابتدا با اجرای چند نمایشنامه شروع شد و بعد ترانه‌های فکاهی و جدی که اهل خونه مایل به شنیدنش بودند. یه روز تو خیابون استانبول عبدالعلی رو دیدم که از سفر بختیاری برگشته بود و میخواست به خونه قمرالملوک وزیری بره. نام خانوادگی قمر و عبدالعلی مشابه هم بود، اما با همدیگه نسبتی نداشتند. اصرار کرد که منم باهاش برم، به خصوص که اتومبیل نداشت و من داشتم. وقتی به خونه قمر رسیدیم، بعد از سلام و احوال پرسی، عبدالعلی در کیفشو باز کرد. رو به قمر کرد و گفت من تمام اینا رو واسه تو آوردم. بردار. قمر نگاهی به داخل کیفش انداخت و با تعجب گفت این همه سوغات برای من تنها؟ نه زیاده. عبدالعلی وزیری گفت تعارف نداریم. اینا رو سمسام بختیاری واسه تو فرستاده. اسم سمسام که اومد قمر لبخند زد. راستی حالش چطوره؟ بسیار خوب، همین روزا میاد. از خونه قمر که بیرون اومدیم، عبدالعلی وزیری گفت بریم رادیو. اداره انتشارات و رادیو اون روزا تو خیابون لاله‌زار آخر یک کوچه بنبست بود. توی محیط کوچیک که بیشتر از 3-4 تا اتاق نداشت، امور اداری رادیو تهران تو اونجا قرار گرفته بود. ابراهیم سپهری کفیل اداره بود و حسین قلی مستعان رئیس اداره. محمود رجا هم سمت معاونت رادیو رو داشت. بی اغراق هر 2-3 ماه یک بار مدیر کل انتشارات و رادیو تغییر می‌کرد و این مسئله برای روزنامه‌ها سوژه نون و آبداری شده بود. عبدالعلی به خاطر صدای گرم و پرشوری که داشت با اکثر رجال رفت و آمد میکرد. حتی مورد توجه شاه و خانواده سلطنتی بود. هر چند وقت یه بار دربار مهمونی‌های خصوصی برپا میکرد. عبدالعلی و یکی دو نفر از هنرمندا تو مجلس بزم حاضر میشدند. خودش همیشه میگفت ملکه مادر شیفته صدای منه. تو سال 1325 عبدالعلی وزیری تو محل انجمن روزنامه‌نگاران کنسرتی داد و بلیطای این کنسرت به قیمت 100 تومان به فروش رفت. روی کارت ورودی این شعر حافظ به چشم میخورد. بود آیا که در میکده ها بگشایند، گر از کار فرو بسته ما بگشایند.
وقتی داوود پیرنیا به رادیو رفت و برنامه گل‌های جاویدان رو پایه‌گذاری کرد، عبدالعلی وزیری اولین خواننده‌ای بود که تو این برنامه شرکت کرد. خیلی از آهنگ‌ها و اشعار دلنشین اون هنوزم سر زبون هاست. تو سالهای آخر اقامت من تو ایران، عبدالعلی وزیری یک کوچه پایین‌تر از من میشست و ما اکثر اوقات همدیگر رو می‌دیدیم. تابستونا روی ایوون خونه کوچیکش که با کمک بنیاد پهلوی خریده بود، قالیچه‌ای مینداخت و تا آخر شب میشستیم و حرف میزدیم. از اینجا و از اونجا، از همه جا. یه شب گفت: خبر داری پریشب چی شد؟ پرسیدم چی شد؟ گفت این مطلبی که میگم کاملا خصوصیه، مبادا جایی درس کنه. و بعد ادامه داد که پریشب اعلیحضرت اینجا بود. ساعت 1 بعد از نیمه شب. تازه رفته بودم بخوابم که همسرم اومد. گفت عبدال بلند شو که مهمون داری. با عجله بلند شدم، خودم مرتب کردم و دم در رفتم. تو تاریکی کوچه شاه رو دیدم که تک و تنها ایستاده بود. تا منو دید گفت خوابم نبرد. گفتم یه سری به تو بزنم و چند ساعتی وقت کشی کنم. فوراً کنار رفتم و اعلیحضرت رو به خونم دعوت کردم. شاه اومد و توی ایوون همونجا که من همیشه میشستم به دیوار تکیه داد. پرسیدم چیزی میل دارید بیارم؟ فرمودند شام صرف شده. فقط اگر ویسکی داری کمی بیار. عرض کردم ویسکی ندارم، عرق هست. فرمودند همون رو بیار لبی تر کنیم. رفتم از یخچال بطری عرق کشمش رو آوردم و جلوی شاه گذاشتم با 2-3 تا خیار سبز که باقی مونده بود. اعلیحضرت گفتن سازت رو بردار و بیا. بنشین روبروی من. آهسته آهسته طوری که همسایه ها بیدار نشن بزن و بخون. فوری اطاعت کردم و رفتم و سازم رو آوردم و نشستم. سر شب تار رو تو دستگاه شور کوک کرده بودم. تو همون دستگاه شروع به نواختن خوندن کردم. ترانه‌های مختلف. نمیدونی وقتی چشمات پر خوابه به چه رنگه، به چه حاله، مثل یک جام شرابه. نمیدونی چه عمیقه، چه سخنگو، مثل اشعار مسیحایی حافظ. یک کتابه مثل یک جام شرابه. نمیدونی که چه رنگه، چه قشنگه، رنگ آفتاب بهاره، مثل یک جام بلوره، شایدم چشمه نوره. مثل یک جام شرابه. نمیدونی که دل من توی اون چشمای شوخت، روی اون برکه آروم یه حبابه. مثل یک جام شرابه. نمیدونی و به جز من دگری هم نمیدونه که یه دنیا توی اون چشم سیاهه. هر کی گفته، هر کی میگه، همه حرفه، تو رو میخواد بفریبه. جز دل من که پر از عشق و جنونه، حرف اون چشم سیاه و دل دیگه نمیدونه، چشم دیگه نمیخونه. نمیدونی وقتی چشمات پر خوابه به چه رنگه، به چه حاله، مثل یک جام شرابه. وقتی این ترانه رو خوندم، سرمو که بالا گرفتم، چشمم به چشمای اعلیحضرت افتاد. دیدم قطرات اشک از گوشه چشمای اعلیحضرت سرازیر شده. بدون اینکه به روی خودم بیارم، ترانه بعدی رو شروع کردم. یک شب آخر دامن آه سحر خواهم گرفت، داد خود را زان مه بیدادگر خواهم گرفت. چشم گریان را به طوفان بلا خواهم سپرد، نوک مژگان را به خوناب جگر خواهم گرفت. نعره ها خواهم زد و در بحر و بر خواهم فتاد، شعله ها خواهم شد و در خشک و تر خواهم گرفت. انتقامم را ز زلفش مو به مو خواهم کشید، آرزویم را ز لعلش سر به سر خواهم گرفت. یا به زندان فراقش بینشان خواهم شدن، یا گریبان وصالش بیخبر خواهم گرفت. یا بهار عمر من رو به خزان خواهد نهاد، یا نهال قامت او را به بر خواهم گرفت. یا به پایش نقد جان بی گفتگو خواهم فشاند، یا ز دستش آستین بر چشم تر خواهم گرفت. یا به حاجت در برش دست طلب خواهم گشود، یا به حجت از درش راه سفر خواهم گرفت. یا لبانش را ز لب همچون شکر خواهم مکید، یا میانش را به بر همچون کمر خواهم گرفت. گر نخواهد داد من امروز دادان شاه حسن، دامنش فردا به نزد دادگر خواهم گرفت. بر سرم قاتل اگر بار دگر خواهد گذشت، زندگی را با دم تیغش ز سر خواهم گرفت. باز اگر بر منظرش روزی نظر خواهم فکند،
کام چندین ساله را از یک نظر خواهم گرفت. یا سر و پای مرا در خاک و خون خواهد کشید، یا بر و دوش ورا در سیم و زر خواهم گرفت. گر فروغی ماه من برقع ز رو خواهد فکند، 100,000 عیب بر شمس و قمر خواهم گرفت. بازم که سرمو بالا آوردم، یه وقت متوجه شدم دیدم قطرات اشک از گوشه چشمای اعلیحضرت سرازیر شده. چیزی به صبح نمونده بود که اعلیحضرت عزم رفتن کردند. تا سر کوچه ایشون رو همراهی کردم. اون موقع پرنده تو خیابون پر نمیزد. سر کوچه اتومبیل کوچیک شاه رو دیدم با یه ماشین دیگه که 2 نفر محافظ ایشون رو اسکورت میکردن. اون شب فرصتی شد تا قسمتی از مشکلاتم رو برای اعلیحضرت تشریح کنم. سر کوچه موقعی رفتم فرمودن عبدل، فردا برو پیش بهبهانیان، مدیر عامل بنیاد پهلوی، و بگو به من تلفن بزنه. فردا صبح رفتم پیش بهبهانیان. تلفن رو برداشت و با شاه صحبت کرد. اعلیحضرت به او فرموده بودند این خونه که وزیری خریده اگرچه کوچیکه ولی جالب به نظر میرسه. تنها عیبش اینه که مبلوانش خوب نیست. یه چک 100,000 تومانی در اختیارش بگذارید که مبل و اساس خونه بخره. شاید در مورد اومدن شاه به خونه عبدالعلی تردیدی داشتم، اما چک 100,000 تومانی بنیاد رو شخصا تو دستش دیدم که به نامش صادر شده بود. دوستان، در اینجا به پایان این ویدیو میرسیم. امیدواریم از این خاطره خوشتون اومده باشه. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.